سلام به کانال یوتیوب من، خیلی خوش اومدید. امروز قراره یکی از مهمترین و محبوب ترین الگوریتم های تشخیص اشیا یعنی یولو رو با هم بررسی کنیم. خیلی ها فکر میکنن کار با یولو سخت و پیچیده است، اما توی این ویدیو نشون میدیم که میتونید خیلی راحت دیتا ست خودتون رو آموزش بدید روی مدل یولو و از اون خروجی بگیرید. در قدم اول برای کسایی که با یولو هیچ آشناییتی ندارن یه تعریف ساده یولو داشته باشیم و ببینیم چرا اصلا یولو مهمه. یولو به زبان ساده یه الگوریتمه که میتونه یه تصویر یا ویدیو رو بگیره و اشیاء مختلف رو خیلی سریع و آسون تشخیص بده. از کاربرداش اگه بخوایم مثال بزنیم میتونیم توی سیستم های نظارت تصویری خیلی ازش استفاده میشه. توی خودروهای خودرانی که الان جدیدن ساخته میشه از اون استفاده میشه. در تشخیص چهره یا پلاک و حتی پروژه های شخصی مثل ربات هوش مصنوعی هم از اون استفاده میشه. قدم بعدی اینه که ما باید با دیتاست های مدل یولو که میخوایم اونا رو آموزش بدیم آشنا بشیم. به صورت کلی وقتی مثلا این دیتاست رو من از کگل دانلود کردم که برای وسایل نقلیه استفاده میشه، حالا میخوایم اینو امروز انجام بدیم و آموزش و خروجی ها رو روی این دیتاست بگیم. طور کلی وقتی دانلود میکنین فایل یا خودتون میسازین باید به این شکل باشه. حالا اینا رو در نظر نگیریم، بعد یه فایل، الان پسوند این فایل رو ببینیم، فایل YAML باید بسازیم که میگیم داخلش باید چی باشه. دو تا پوشه داریم که یکی پوشه ترینه و اون یکی ولیدیشن یا بعضی موقع تست. گاهی اوقات هم از میتونید 3 تا پوشه استفاده کنید، 3 دست دادهاتون و عکساتون رو تقسیم بندی کنید که یه پوشه ترین داشته باشین، یه پوشه تست و یه پوشه ولیدیشن. داخل پوشه هم باید به این فرمت باشه که یه پوشه برای عکس ها قرار بدین و یه پوشه برای لیبل ها. اینجوری که میبینین که داخل اینجا فقط عکس ها قرار داره و داخل پوشه لیبل ها لیبل مرتبط با هر عکس با اسم همون، با اسم دقیقا همون عکس تو اون پوشه قرار داده شده. داخل پوشه ولیدیشن هم دقیقا به همون فرمته، یک پوشه برای عکس ها قرار داده شده و یک پوشه برای لیبل ها. حالا بریم سراغ فایل YAML مون، ببینیم فرمتش باید به چه شکلی باشه. همونجور که میبینین این قسمت رو به عنوان کامنت در نظر بگیریم، خط اول به ما نشون میده که مسیر عکس های ترینمون که باید آموزش روی اونها انجام داده بشه کجا قرار داره. مسیر دوممون هم برای داده های تست و ولیدیشنمونه، یعنی اگه یک پوشه تست هم خواستین برای خودتون ایجاد کنین اینجا قرار میدین تست و آدرسش رو میدین، مثلا میگین توی تست و برو عکساشو بردار. این قسمت مربوط به تعداد کلاس هایی که قرار آموزش بدیم. برای مثال شما دیتا ستتون رو جوری آماده کردین که وسایل نقلیه رو میخواد تشخیص بده، متمایزشون کنه از خودروها، متمایز کنه اونا رو از اتوبوس ها. وقتی میخواین تفکیک کنه یه چیزهایی که قرار مدل دیتیت کنه چیزهای مختلفی، باید اینجا به ترتیب اسم همه اونا رو قرار بدین و اینجا عدد اون رو بذارین که نشون دهنده تعداد کلاس هایی که میخواین آموزش. حالا که با نحوه آماده سازی دیتا و کلیت دیتا ستی که باید آموزش بدیم روی یولو آشنا شدیم، دیگه میریم سراغ این که ببینیم چطوری میتونیم یک دیتا ست کوچیک و دیتا ست خودمون رو به راحتی روی مدل یولو آموزش بدیم. وارد محیط گوگل کلاب میشیم، از بخش ران تایم روی جی پی قرار میدیم مودو. خب من قبلا به گوگل درایو متصل شدم برای اینکه دیتا ست همو بتونم استفاده کنم. شما هم میتونید از این کار استفاده کنید یا اینکه دیتا ست رو به صورت دستی از همینجا لود کنید. خب من دیتا ستم چون به صورت یک فایل زیپه مجبورم اول با استفاده از این قطعه کد از حالت زیپ خارجش کنم. این به این شکل عمل میکنه که یه مسیر برای فایل زیپ قرار میده، یه مسیر برای اونجایی که میخواین اکسترکت انجام بشه و با استفاده از زیپ فایل به این شکل فایل زیپتون رو اکسترکت میکنه. منتظر میمونیم تا فایل رو استخراج کنه. خب انجام شد. خب میبینیم که فایل برای ما چیز کنیم دقیقا همون فایلیه که
توضیح دادیم که برای وسیله نقلیه بود بخش ترین و ولیدیشنش عکس ها و لیبل ها قرار داره. فقط ما باید بیایم فایل AML مون رو باز کنیم و مسیر ترین و ولیدیشن همونجور که گفتم مسیر پوشه های عکس های ترین و ولیدیشن رو بدیم. از اینجا پوشه های ترین رو کپی میکنیم و در اینجا قرار میدیم و از این بخش پوشه عکس های ولیدیشن رو قرار میدیم. کنترل اس رو میزنیم تا سیو میشه. از این خب یک دو تا راه وجود داره برای اینکه ما بتونیم خیلی ساده مدل یولومون رو روی دیتا ست آموزش بدیم. راه اول استفاده از دستورات کامند پرومپت که خیلی راحت به صورت تک خطی میتونیم این کار رو انجام بدیم. به این صورت عمل میکنیم که مینویسیم یولو، بعد تسکمون رو اینجا مینویسیم. مثلا اینجا ما داریم روی دیتکت کردن کار میکنیم، میتونیم انوتیشن قرار بدیم. در بخش بعدی مشخص میکنیم که آیا آموزش میخوایم انجام بدیم یا میخوایم خروجی بگیریم ازش. اینجا دو بخش دیتا مشخص میکنیم که فایل YAML مون کجاه. این خودش وقتی آدرس این فایل رو بهش بدیم، مسیر این فایل رو براش اینجا قرار بدیم، میره پیدا میکنه پوشه هایی که قرار آموزش روش انجام بدیم. بخش بعدی مربوط به مدله. باید ببینیم از چه مدلی میخوایم استفاده کنیم. خب تو سایت خود یولو وارد بشین میبینید که یولو V8 فرمت های مختلفی مثل نانو، مدیوم، لارج، ایکس لارج مختلف داره که برای آموزش قرار داده شده. میتونید ازش استفاده کنید. مثلا ما اینجا مدیومش انتخاب میکنیم. خب سایزش مختلفه، قاعدتا هرچی مدل سنگین تر باشه آموزشش هم طولانی تر. در این بخش میتونید ایپاک ها رو تعیین کنید که چند تا ایپاک انجام بشه تا آموزش تمام بشه و در بخش آخر هم سایز عکس ها رو که خب معمولا 640 قرار میدن که هم دقت رو خوب حفظ میکنه و هم سرعت. قبل از این باید فایل با استفاده از پیپ خود اولترالیتیکس رو دانلود منتظر میشیم تا نصب بشه. این پکیجی که ما این امکانو میده که از یولو V8 نانو یا مدل های دیگه یولو V8 به راحتی بتونیم استفاده کنیم. خب دانلود انجام شد. منتظر میمونیم تا آموزش انجام بشه. خب هیچ ضروری رو نداده. ببینیم میره سراغ ایپاک ها. این پوشه ها رو شناسایی میکنه تا بتونه آموزش رو انجام بده. خب همونجور که میریم رفت سراغ ایپاک ها. ایپاک اول تموم بشه. اینجا جی پی مموری درگیر نشون میده که الان 6 جی پی درگیره. باکس لاس ها رو نشون میده، کلاس لاس ها رو نشون میده. سایز چیزم چون 640 قرار دادیم اینجا خودش قرار داده و هی به مرور اینا خب کاهش پیدا میکنه و دقت افزایش پیدا میکنه. این بخش مربوط به دقت. الان من ویدیو رو پاز میکنم تا ایپاک ها به پایان برسه. رسیدیم به ایپاک آخر. همونجور که میبینید خب مثل اینکه 20 تا ایپاک، چون دیتا ستمون خیلی ساده بوده زیاد بوده، اما دقت خب میبینید خیلی زیاد افزایش پیدا کرده. البته باید حواسمون باشه که اوورفیت نکنه. حالا در ویدیوهای بعدی میگیم چجوری از این اوورفیت کردن جلوگیری کنیم دو مدل های یولو. خب دقت نهایی رو بهمون میده. این مسیر فایل هایی که برامون ذخیره شده. این دوتا مدلمون رو الان توضیح میدیم که چیه. ما میسیم تا تموم شه. دقت نهاییمون مپمون 96 صدمون 97 صدمون حدودن. خیلی خوبه. خب گفته که مدل رو برام تو مسیر پوشه های ران، دیتکت، ترین. خب میریم پوشه ران، دیتکت، ترین بخش. میبینیم که دو تا مدل با پسفند دات پی تی برامون ذخیره کرده. یعنی اون مدل یولوی اولیه رو تبدیل کردیم. ما از این مدل بس همیشه استفاده میکنیم چون بهترین آموزش مرحله ایپاک رو تو این قسمت سیو میکنیم. پس این الان مدل آموزش داده شده ما که روی این دیتا ست آموزش داده شده و به راحتی دیگه الان میتونیم ازش استفاده کنیم و
عکس یا ویدیوهای خودمون رو دیتکت. حالا برای دیتکت کردن خروجی گرفتن از مدل به چه شکل عمل میکنیم؟ دقیقا مثل همون مرحله آموزش که باید دستور تک خطی تونستیم کارو بکنیم، اینجا هم باید دستور تک خطی میتونیم به راحتی از مدل خروجی بگیریم. اینجور عمل میکنیم که از ابتدا یولو رو مینویسیم، مثل همونجا تسکمون دیتکت بود، تسک رو وارد میکنیم. در مرحله قبلشون آموزش بود، اینجا ترین رو وارد کردیم، اینجا مودمون پردیکته، یعنی میخوایم خروجی بگیریم ازش. اینجا گفتیم که مدل رو دیگه یولو قرار نمیدیم، این مدل این مدلی که آموزش دادیم ما مسیرش رو در این قسمت قرار میدیم و در بخش آخرم سورس رو قرار میدیم، یعنی مسیر چیزی که میخوایم دیتکت روش انجام بشه. مثلا من میام یکی از همین عکسای اینجا رو برای نمونه انتخاب کنم. البته بهتر عکس باشه که ندیده باشه، ولی حالا برای تست فقط میخوایم انجام بشه. تزرمنت دیتکت کرد و ببینیم خروجی که به ما داده به چه شکلی هست. تو هم پوشه رانز بعد وارد دیتکت میشیم، ببینیم در کنار پوشه ترین یه پوشه پردیکت برای ما ایجاد کرده. در واقع اینجا عکسایی که برامون دیتکت میکنه خروجی میخوایم و برامون قرار ببینیم که کاملا همه وسایل نقلیه رو به خوبی با دقت بالا، این دقتش دیتکت کرده و همه رو تشخیص داده. دیتکت رو حتی میتونیم روی ویدیوها هم انجام بدیم. مثلا الان بیایم ببینیم این یه ویدیو داریم اینجا دانلود بشه، کم زمان میبره، آدرس عکس رو پاک میکنیم. دقیقا مثل همون قسمت قبل عمل میکنیم، فقط در بخش سورس کافیه که آدرس این ویدیو رو قرار بدیم. ما تا اون دانلود میشه اینو میزنیم که اجرا بشه. این فریم به فریم میخونه از ویدیو، در واقع داره انگار عکس به عکس اینجا دیتکت میکنه و کنار هم قرار میده. الان ویدیوهای قبلیمون رو ببینیم، ویدیوی اصلیش این شکل وسایل نقلیه اینجا رد میشن. حالا باید ببینیم بعد از اینکه دیتکت انجام میشه به چه شکل میشه. خب اینجا کارش تموم شد، یه در پوشه ران دوباره باید بریم دیتکت. پردیکت 2 اینجا ویدیو رو برامون قرار داده، دانلودش میکنیم، منتظر میمونیم تا دانلود شه. تا این ویدیو برامون دانلود شه بریم سراغ توضیح این که روش دومه که چجوری میتونیم یه دیتا ست روی مدل یولو آموزش بدیم به چه شکل. خب در بخش قبلی دیدیم که از باید در صورت کامند پرامپت تونستیم خیلی راحت آموزش رو انجام بدیم. اینجا میخوایم ببینیم در محیط کدنویسی به چه شکل میتونیم این کار رو انجام بدیم. کافیه که از اولترالیتیکس پکیج یولوش رو که همش با حروف بزرگه رو ایمپورت کنیم. یک متغیر مثلا به اسم مدل برای خودمون ایجاد میکنیم و اون رو مساوی یولو پرانتز باز بس. این قسمت باید مدل یولویی که دوست دارین از اون استفاده کنین رو قرار بدین. یعنی میتونیم مدل یولو V8 نانو باشه، میتونیم این قسمت رو مدل مدیوم قرار بدین، لارج یا حتی ایکس لارج قرار بدین. گفتیم که هرچی مدل سنگین تر باشه درسته که دقتش بیشتر، اما سرعت آموزشش، روند آموزشش طولانی تر میشه و زمان بیشتری میشه. مثلا به مدیوم قرار و کافیه که در این بخش بزنیم مدل ترین. حالا داخل این میتونیم همه اون مواردی که دوست داریم رو قرار بدیم و بهش مقدار دهی کنیم. چیزایی که لازم داره اینه که حتما باید آدرس پوش فایل YAML تون رو بهش بدین که دیتا ست دیگه ای رو آموزش ندیم، چون به صورت پیش‌فرض فکر می‌کنم روی دیتا ست کوکا آموزش داده میشه. خب اینجا قرار میدیم
درست مثل قبلی بعد ایپاک براش تعیین کنیم. خب دیدیم که مثلا 20 تا ایپاک براش زیاد بود، یا 10 تا ایپاک مثلا قرار میدیم براش. و گفتیم که سایز عکس ها رو میتونیم برای آموزش مشخص کنیم 640. این یک شمای خیلی ساده از آموزش مدل یولو در محیط کدنویسیه که خب داخل سایت خود یولو هم مراجعه کنید ببینید خیلی موارد دیگر رو میتونید اینجا برای آموزش بهتر، این که اوورفیل نکنه، اپتیمایزر براش تعیین کنین، این که بچ سایز براش تعیین کنه، آموزش بهتر پیش بره. همه این موارد رو میتونید براش تعیین کنین که باعث میشه که روند آموزش شما بهتر انجام بشه. بریم اینو تستش رو انجام بدیم ببینیم به چه شکل هست. ببینیم مثل قبلی اول فرا میخونه خود مدل یولو رو، گوشه ها رو پیدا میکنه با توجه به فایلی که بهش دادیم و منتظر میشه که آموزش رو شروع کنه. من دوباره ویدیو رو پاز میکنم تا پاکاش تمام بشه. پاکای آخرش تقریبا بریم تا این ایپاک آخرش هم انجام بشه و ویدیو هم دانلود شد ببینیم که دیتکتیو چه صورت برای ویدیو انجام داده. می‌بینیم که قشنگ هم فریم به فریم انگار عکس همینجور دیتکت میکنه و انگار ویدیو رو به صورت کامل برای ما وسایل نقلی رو توش تشخیص داده. فقط روی عکس‌های دور خیلی مثل این که دیتاست کار نکرد، چون می‌بینید که مثلا ماشین‌های عقبی رو از اون فاصله نمیتونه تشخیص بده، لازمش اینه که بیان جلو و بعد بتونه اون رو تشخیص بده. خوب دقت رسیده به 97 خیلی خوبه. دوباره اینجا هم دوتا برامون ذخیره میکنه، لست و بیس رو برامون ذخیره میکنه و در نهایت توی هم پوش رامز احتمالاً، یعنی توی پوش رامز برامون ایجاد میکنه و اینجا هم با استفاده از این دستور مثلا این متغیر مثل ریزالت قرار میدین، مدل دات پردیکت رو میزنین و اینجا کافیه که در این قسمت آدرس و عکس یا ویدئویی که میخواین دیتکت انجام بشه روش رو بزنین و سیو رو مسافر رو بزنین که براتون ذخیره رو انجام بده. خب پس امروز با همدیگه یاد گرفتیم که اصلا مدل یولو چی هست، چه کاربردهایی داره و چطور میتونیم یه دیتاست ساده رو آماده سازی کنیم. فرمت کلی دیتاست ها رو برای آموزش رو مدل یولو یاد گرفتیم و یک پروژه خیلی کوچیک رو با هم انجام دادیم. این تازه شروع کار با مدل یولو بود. در ویدیوهای بعدی میریم سراغ بهینه‌سازی مدل یولو، افزایش دقت اون و استفاده اون در پروژه های بزرگتر و واقعی. پس کانال من رو دنبال کنید و اگر سوالی داشتین حتما داخل کامنت ها از من بپرسید.